با سلام دوستان عزیز، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه پنجم استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در جلسات گذشته به صورت خلاصه بخوایم بیان کنیم، ما اومدیم سطوح ولید رو با چرخش اسپنبی و زده شدن های و لو 52 رو مشخص کردیم. در ادامه تاییدیه نقطه ورود رو گرفتیم در تایم پایینمون که تایم تریدمون میشه و گفتیم که با چرخش تنکانسن و یا چرخش اسپنبی در تایم پایین میتونیم تاییدیه ورود داشته باشیم. در ادامه اومدیم نکات و جزئیات رو اضافه کردیم به استراتژی و به بحث چرخش های معتبر پرداختیم. عرض کردیم که زمانی که در دوره ما یا باکس ما های و لو زده بشه یا شکسته بشه و ما های و لو جدیدی ایجاد بشه برامون، اون حرکت، اون چرخش، حالا چه میخواد چرخش تنکانسن باشه، کیجنسن باشه، اسپنبی، برای ما معتبر میشه. حرکتی که از دست دادن های و لو باشه یا جابجایی های و لو باشه برای ما معتبر نیستش. خب ما در جلسه قبل اومدیم نکته و بحثی رو اضافه کردیم به استراتژی به نام کموی جامونده. عرض کردیم در کنار سطوح ولید ما میتونیم تاییدیه ها و اخطارهایی هم داشته باشیم که این تاییدیه ها یا سیگنال ها میتونه برای ما کموی جامونده باشه. گفتیم که در کنار سطوح ولید وقتی کموی جامونده تشکیل میشه، در مرحله اول میتونه برای ما سیگنال ادامه روند باشه و در مرحله دوم وقتی که قیمت ما میره به سطح ولید بالاتر یا پایینتر برخورد میکنه و ما تاییدیه برگشت یا ریورس رو میگیریم، میتونه برای ما تاییدیه برگشت یا تارگت برای ما باشه که بیاد سطح ولید پایینتر یا بالاتر ما رو تاچ کنه. در کنار سطوح ولید ما میتونیم سیگنال ها و تاییدی های دیگه هم داشته باشیم که در این جلسه پنجم میخوایم در مورد همین موضوع بحث کنیم. کراس های برابری یا رود کراس ها. کراس های برابری یا رود کراس ها چی هستند؟ موقعی که میانگین های ما، میانگین های 9 دوره ما، میانگین های 26 دوره ما و حتی میانگین 52 دوره ما با هم برابر میشن و روی هم میافتن، یعنی دقیقاً بخوایم بگیم یعنی های و لو 9 دوره ما با های و لو 26 دوره ما در یک نقطه برابر میشن و روی هم میافتن، ما به این حالت میگیم کراس برابری یا رود کراس. این دو تا خط روی هم میافتن و در حقیقت یک خط دیده میشه. خب ما در گذشته دوستانی که با ایچیموکو آشنایی دارن با رود کراس های تنکانسن و کیجنسن آشنایی دارند. ما در این جلسه میخوایم فراتر از کراس تنکانسن و کیجنسن یا رود کراس تنکانسن کیجنسن بحث کنیم و بریم بحثمون رو به سمت رود کراس و کراس برابری کیجنسن و اسپن بی. ما قبلا اومدیم اسپن بی اون رو شیفت صفر کردیم و روی حال مارکت انداختیم به چند دلیل. یکی این که چرخش های اسپن بی رو روی حال مارکت خیلی بهتر و دقیق تر متوجه بشیم و این چرخش ها رو با حرکت یا چرخش کیجنسن مقایسه کنیم که تو این جلسه این اختلاف و مقایسه رو میخوایم مفصل توضیح بدیم که وقتی که چرخش اسپن بی با کیجنسن همزمان باشه یا چرخش اسپن بی با کیجنسن با تأخیر باشه، نسبت به کیجنسن با تأخیر باشه، این چه تأثیری در حرکت و روند قیمت ما میتونه داشته باشه. کراس های برابری یا رود کراس هایی که بین اسپن بی و کیجنسن ما به وجود میاد میتونه نوید یک حرکت یا یک روند با مومنتوم قوی باشه.
میتونه قوی‌تر، بسیار قوی‌تر باشه از کراس‌ها و رود کراس‌هایی که بین تنکانسن و کیجنسن ما به وجود میاد. ما وقتی که میایم اسپن بی رو کومویمون رو شیفت 0 میدیم و همفازش میکنیم، همزمانش میکنیم با کیجنسنمون، در حقیقت این کراس ها و رود کراس ها رو خیلی دقیق‌تر و بهتر میتونیم متوجه بشیم. حالا دوستان که آشنایی با در حقیقت آشنایی اولیه با ایچیموکو دارن میدونن که ما می اومدیم در گذشته کیجنسن رو 26 کندل به سمت جلو شیفت میدادیم و اسمش رو میذاشتیم خط کوئلیتی لاین و می اومدیم برخورد این خط کوئلیتی لاین رو با اسپن بی کومویمون بررسی میکردیم. هر کاری که ما الان داریم در همین چارت روی همین استراتژی سطوح ولید انجام میدیم در حقیقت همینه. اونجا شما کیجنسن رو 26 کندل به سمت جلو شیفت میدادید و برخوردها و کراس‌ها رو با اسپن بی کومویی بررسی میکردید، اسمش هم میذاشتن حالا کراس مخفی. اینجا همین حالته، فرقی نمیکنه. ما اونجا میومدیم در آینده این دوتا خط و اسپن بی و کیجنسن رو همفاز میکردیم، همزمانش میکردیم که برخوردها و کراس‌ها رو بتونیم متوجه بشیم. اینجا میایم اسپن بی شیفت 0 رو تعریف میکنیم و دقیقا همفازش میکنیم با کیجنسن حالمون. هیچ فرقی نمیکنه. اینجا این برخوردهایی که در اون حالت بین کولیتون و اسپن بی کومویی تشکیل میشد، در این حالت هم همین حالت رو ما داریم. در حالت حال هم همین حالت رو داریم. اسپن بی ما با کیجنسن حال ما، برخوردها و کراس هایی که انجام میدن، ما میتونیم از اینها سیگنال های خیلی خوبی دریافت کنیم. خب عرض کردم کراس برابری یعنی وقتی که میانگین ها هایولوها میانگین ها روی هم میافتند، یعنی میانگین 26 دوره ما و میانگین 52 دوره ما وقتی با هم برابر میشن و نقطه ها روی هم میافتند، این حالت رو بهش میگیم کراس برابری یا رود کراس. خب بریم روی چارت و مثال هایی که هست رو بررسی کنیم تا برای دوستان بهتر مشخص بشه. خب اینجا اگه دقت کنید این قسمت ما سطح ولید داشتیم، در کنار سطح ولیدمون میتونیم رود کراس هم یا کراس برابری داشته باشیم. پس رود کراس ها یا کراس های برابری خودش میتونه یک تاییدیه و یک سیگنالی باشه در کنار سطوح ولید ما. ما در جلسه قبل اشاره کردیم، گفتیم در کنار سطوح ولید ما میتونیم سیگنالی به نام کومو جامونده داشته باشیم. خود تشکیل کومو جامونده یعنی تأییدی بر ولید بودن اون سطح ولید. اینجا میایم رود کراس ها یا کراس های برابری رو بررسی میکنیم و میگیم که در کنار سطوح ولید ما میتونیم کراس های برابری داشته باشیم که مخصوصا بین کیجنسن و اسپن بی زده میشه این کراس های برابری. خب اینجا که روی چارت میایم روی این مثال بررسی میکنیم، میبینیم که تو این قسمت خط کیجنسن ما که میچرخه، اسپن بی ما هم همزمان با کیجنسن ما میچرخه و روی همدیگه میافتن. چون اگه دقت کنید این دوتا خط دیگه اصلا روی همدیگه افتادن. این خط کیجنسن ما که قرمز رنگ هست اینجا با این خط اسپن بی ما که مشکی رنگ هست، بعد از که چرخش داشتن به صورت همزمان هم چرخش داشتن، یه چرخش همزمانی بوده، روی هم میافتن. خب در حال ابتدا اینو باید بگیم که وقتی که چرخش اسپن بی با کیجنسن ما به صورت همزمان هستش، نوید یک حرکت با مومنتوم قوی رو به ما میده که اینجا مشاهده میکنید بعد از اینکه اسپن بی ما
یا در حقیقت که جنسن ما و اسفن بی ما همزمان با هم چرخیدن، یک حرکت با مومنتوم قوی رو داشتیم و همچنین رود کراسی یا کراس برابری که بین اینها اتفاق افتاده. پس نتیجه میگیریم موقعی که چرخش اسفن بی با کی جنسن همزمان میشه و بین اینا یک حالت رود کراسی به وجود میاد، نوید یک حرکت با مومنتوم قوی رو به ما میده که اینجا مشاهده میکنید بعد از این حالت ما یک حرکت با مومنتوم قوی رو داشتیم. بریم مثالهای دیگر رو بررسی کنیم تا برای دوستان بهتر مشخص بشه. خب در اینجا در این قسمت بازم ما همین حالت رو، خب من یک مثال خیلی بهتری پیدا کنم که هم کنارش کومور جامونده داشته باشیم هم رود کراس که دو منظوره باشه که حقیقت بریم در تایم پایین‌تر که این حالت بیشتر اتفاق میفته. در تایم پایین‌تر خیلی بهتر و بیشتر این اتفاق میفته. هرچی ما تایم پایین‌تر میریم خب طبیعتاً کومور جامونده و رود کراس ها بیشتر مشاهده میشن. خب در این قسمت یک مثال خیلی خوبی داریم. چرخش همزمانی بوده اسپن بی با تنکانسن ما. اینجا مشاهده میکنید اسپن بی با تنکانسن ما به صورت همزمان چرخیدن. درسته که رود کراسی بین اینا تشکیل نشده، ولی چون چرخش اسپن بی با کی جنسن ما به صورت همزمان بوده، نوید یک حرکت با مومنتوم قوی اینجا به ما صادر کرده. مشاهده میکنید بعد از اینکه اسپن بی ما میچرخه به صورت همزمان، یعنی در یک کندل میچرخه و هایولو 26 دوره و 50 دوره با هم زده میشه، خودش میتونه یک سیگنالی برای حرکت با مومنتوم قوی باشه که اینجا میره و تارگت سطح بالاتر ما رو تاچ میکنه. خب بیایم به سمت پایینتر و دنبال حالتی میگردیم که رود کراسی. این مثال فکر کنم خیلی مثال خوبی باشه دوستان. اینجا اگه دقت کنن دوستان، این قسمت هم کومور جامونده داریم اینجا، هم رود کراس داریم که ما کومور جامونده رو در کنار سطوح ولید در جلسه گذشته مفصل در مورد صحبت کردیم. تو این جلسه میخوایم به بحث رود کراس ها یا کراس های برابری که بین کیجن و اسپن بی زده میشه تو این موضوع بیشتر بحث کنیم. خب بعد از اینکه کیجن ما میچرخه، کیجنسن ما با یک تأخیر جزئی، یعنی در حد یک کندل، مشاهده کنید با یک تأخیر جزئی در حد یک کندل اسپن بی ما هم میچرخه. دقیقا در حد یک کندل که ما میتونیم همزمان بگیریم. عرض کردم در حد 2-3 کندل رو ما همزمان میگیریم چرخش های اسپن بی و کیجنسن رو. خب وقتی که جنسن ما میچرخه اسپن بی ما هم میچرخه و این دوتا خط اینجا مشاهده میکنید اصلا روی هم میافتن. اسپن بی ما و کی جنسن ما دقیقاً روی هم میافتن. خب عرض کردیم جایی که ما سطوح ولید داریم در کنارش میتونیم هم کومور جامونده داشته باشیم هم حالت رود کراس ها رو داشته باشیم. اینجا دیگه دو منظور است، هم کومور جامونده داریم هم رود کراس که این خودش میتونه نوید یک حرکت با مومنتوم قوی باشه. مشاهده میکنید بعد از این حالت رود کراسی که اتفاق میفته بین اسپن بی و کی جنسن ما، یک حرکت پرفشار با مومنتوم قوی داریم و میره تارگت سطح ولید بالاتر ما رو تاچ میکنه. میتونستیم اینجا با حد ضرر زیر این سطح ولید وارد بشیم و تیپمون رو بذاریم سطح ولید بالاتر. این مثال خیلی مثال خوبیه که بررسی شد. پس وقتی که
اسپن بی ما به صورت همزمان با کیجنسن میچرخه، یعنی های و لو 26 دوره و 52 دوره با هم زده میشه، این خودش میتونه نوید یک حرکت با مومنتوم قوی باشه. یعنی حتی فرصت پول بک هم داده نشده، ما در حد یک کندل اینجا اومده پول بک زده که نمیشه بگیم فرصت پول بک داده شده. حتی فرصت پول بک به صورت روندی هم به ما داده نشده و با یک حرکت پرفشار اومده تارگت سطح ولید بالاتر ما رو زده. اینجا ما دو تا تاییدیه داریم در کنار سطوح ولید، یکی کومو جا مونده که اینجا مشاهده میکنید و یکی هم رودکراسی که بین کیجنسن و اسپن بی ما زده شده. خب بریم مثالای دیگر رو بررسی کنیم روی چارت از این حالت که رودکراسی بین کیجنسن و اسپن بی ما زده میشه. خب اینجا یک مثال خیلی خوبی داریم که هم کنارش کومون جا مونده داریم، کنار سطح ولیدمون هم رودکراسی هستش که بین اسپن بی و کیجنسن ما زده شده. مشاهده میکنید دیگه با این حرکت، با این چرخش کیجنسن ما، اینجا کیجنسن ما چرخیده و های 26 دوره ما اینجا زده شده، با یک اختلاف جزئی شاید در حد یک کندل اومده و های 52 دوره ما هم زده شده. یعنی در حقیقت یک چرخش همزمانی بین کیجنسن و اسپن بی اینجا اتفاق افتاده. خب نتیجه رو شما مشاهده میکنید، یک حرکت با مومنتوم قوی و تاچ شدن تارگت سطح ولید بالاتر. پس رودکراس ها که بین کیجنسن و اسپن بی اتفاق میفته، یا میتونیم اسمشو بذاریم چرخش همزمانی کیجنسن و اسپن بی، خودش میتونه به ما یک سیگنالی باشه برای یک حرکت با مومنتوم قوی. رودکراس هایی که در کنار سطوح ولید تشکیل میشه، رودکراس های کیجنسن و اسپن بی ما میتونن در کنار سطوح ولید برای ما تشکیل بشن. خب وقتی که این به این صورت میره های 52 دوره زده میشه، این لوی 52 دوره متناظر برای ما میشه چی؟ میشه لوی ولید برای ما. خب در کنار این رودکراسی که بین کیجنسن و اسپن بی اتفاق افتاده، ما حتی یک کوموی جاماندن اینجا داریم و عرض کردیم در جلسه قبل مفصل در مورد این موضوع بحث کردیم، گفتیم کوموی جامونده میتونه در کنار سطوح ولید تشکیل بشه و خودش برای ما در مرحله اول میتونه سیگنال ادامه روند باشه کوموی جامونده، و در مرحله دوم وقتی که قیمت میره به سطح ولید بالاتر برخورد میکنه، ما تاییدیه برگشت و ریورس میگیریم، خود این سطح ولید میتونه برای ما یک سیگنال برگشت باشه برای اینکه بیاد تیپی سطح ولید ما رو مجدد بزنه و تاچ کنه. خب ما این در جلسه قبل مفصل صحبت کردیم در این موضوع که کوموهای جامونده ای که تشکیل میشن در نتیجه اینن که وقتی که کیجنسن ما میچرخه و سویچ کومو تشکیل میشه، اسپن بی نمیاد این حرکت کیجنسن و سویچ کومو رو تایید کنه. در حقیقت ما اگه به صورت چرخه وار بیایم اینو بررسی کنیم، ما در یک چرخه 52 کندلی بیایم این حرکت رو بررسی کنیم، به این صورته که در ابتدا تنکانسن ما اینجا چرخش داره، تنکانسن ما چرخش داره، در حرکت بعد چرخه ما کیجنسن ما چرخش داره. خب این چرخش کیجنسن اگه معتبر باشه میاد کراسی که بین تنکانسن و کیجنسن زده شده رو تایید میکنه. ولی آیا ما مجازیم که با چرخش کیجنسن وارد پوزیشن بشیم؟ خیر، ما در تایم پایین یا تایم ترید مجاز نیستیم با چرخش کیجنسن وارد بشیم.
چرا؟ چون چرخش کیجنسن ما تقریبا در وسط‌های چرخه ما اتفاق میفته. بله، حالتهای ایدئال ما داریم، حالتهای خاص داریم که چرخش تنکانسن و کیجنسن همزمان میشن، ولی ما اون حالتهای خاص رو نمیگیم، حالتهای معمولش رو داریم بررسی میکنیم که چرخش کیجنسن در وسط چرخه، اکثرا چرخش های کیجنسن ما در وسط چرخه انجام میشه. ما حالتهای ایدئال خاص حالا فاکتور میگیریم و وقتی که با چرخش کیجنسن بخوایم وارد بشیم میتونه برای ما استاپ ما رو فعال کنه. چرا؟ چون ما منتظر نبودیم که این چرخش کیجنسن ما رو اسمن بی بیاد تایید کنه. اینجا مشاهده میکنید بعد از اینکه کیجنسن ما میچرخه و حتی میاد لوی 26 دوره پایینتر اینجا برای ما میزنه، سویچ کومو برای ما در ادامه تشکیل میشه، این سویچ کومو نزولی تشکیل میشه. ولی تا وقتی که کیجنسن ما نیاد یه لو 50 دوره پایینتری نزنه و این حرکت کیجنسن و سویچ رو تایید نکنه، این حرکت برای ما معتبر نیست. مشاهده میکنید بعدش به علت اینکه اسپن بی نیومد لو 50 دوره پایینتری بزنه و این حرکت کیجنسن و سویچ کومو تایید کنه، به سمت بالا حرکت کرد، های 50 رو زد، این کومو جا مونده برای ما تشکیل شد و رفت تیپی بالاتر ما را زد با یه حرکت با مومنتوم قوی. اینجاست که ارزش و اهمیت چرخش اسپن بی ما که در حقیقت برای ما روندساز هستش. اسپن بی، چرخش های معتبر اسپن بی برای ما روندساز هستش. ما نمیتونیم صرفاً مخصوصاً در میانه روند با چرخش های کیجنسن وارد پوزیشن بشیم، بگیم کیجنسن ما چرخیده، اینجا یه چرخش به سمت پایین داشته، یه لو 26 دوره زده، پس ما باید تاییدیه بگیریم برای پوزیشن فروش. نه خیر، چون ما در میانه روند هستیم، تا وقتی که اسپن بی ما نیاد این حرکت کیجنسن و سویچ کومو رو تایید نکنه، ما مجاز نیستیم که با صرفاً چرخش کیجنسن وارد بشیم. این موضوع چون مهمه من چندین بار تاکید کردم دوستان، از این حالت خیلی اتفاق میفته در روی چارت، خیلی مشاهده میکنید که کیجنسن ما میچرخه، سویچ کومو تشکیل میشه، ولی چون اسپن بی تایید نمیکنه ادامه روند قبل و این هم میشه کومو جا مونده. خب اینجا در کنار سطح ولید ما رود کراس هم تشکیل شده، یعنی دیگه دوبل شده این تاییدیه برای ما. ما یه تاییدیه داشتیم کومو جا مونده که دیگه سطح ولید رو برای ما مهر میکنه، تایید میکنه. تاییدیه بعدیش میشه این رود کراسیه که بین کیجنسن و اسپن بی تشکیل میشه و این سطح ولید رو برای ما تاییدش رو دوچندان میکنه، دو برابر میکنه. دو تا تاییدیه قوی داریم اینجا در کنار سطوح ولید، یکی کومو جا مونده، یکی رود کراسی که بین کیجنسن و اسپن بی زده میشه. رود کراس ها که بین کیجنسن و اسپن بی زده میشه به مراتب قوی تر از رود کراس هایی هستن که بین تنکانسن و کیجنسنه. شاید دوستان تا حالا صرفاً رود کراس یا کراس های برابری که روی چارت میدیدن و فقط بین تنکانسن و کیجنسن رو در نظر میگرفتن، ولی ما کراس ها و رود کراس های قوی تری داریم که بین کیجنسن و اسپن بی تشکیل میشه و وقتی اینا همفاز میشن، همزمان میشن، در حقیقت بینشون کراس برابری به وجود میاد، یک سیگنال قوی برای ما میتونه باشه برای یک حرکت پرفشار با مومنتوم قوی که اینجا مشاهده میکنید که با یک مومنتوم قوی میره و تارگت سطح ولید بالاتر ما رو تاچ میکنه به زیبایی. تارگت سطح ولید بالاتر ما تاچ میشه. بریم دوستان مثال های دیگری رو بررسی کنیم ببینیم به چه صورته. خب
من میگردم دنبال مثال خیلی بهتری که این رودکراسی که بین کیجنسن و اسپن بی زده شده باشه. خب اینجا باز همین حالت ایجاد شده، رودکراس نبوده ولی چرخش همزمانی بوده. نگاه کنید دوستان، اینجا ما رودکراسی نداشتیم بین کیجنسن و اسپن بی ولی یک حالت چرخش همزمانی داشتیم، یعنی های 26 دوره و های 52 دوره همزمان با هم شکسته شده. خب عرض کردیم وقتی این چرخش همزمان باشه خودش یک تاییدیه‌ای برای یک حرکت با مومنتوم قوی. اینجا مشاهده می‌کنید دیگه، بعد از این که این چرخش همزمان انجام شده بین اسفن بی و کیجنسن ما، یک حرکت پرفشار با مومنتوم قوی ایجاد شده و رفته تارگت سطح ولید بالاتر ما رو روی چارت بیت کوین زده. خب بریم مثالهای دیگر رو بررسی کنیم. باز اینجام همین حالت رو داریم، یک حالتی که به صورت همزمان اسپن بی با کیجنسن ما چرخیده. چرخش همزمانی بین این دوتا. خب اینجا رو ما اگه یک خطی بندازیم مثلا مشخصه دیگه، تو این نقطه همزمان های و لو 26 دوره و 52 دوره زده شده. خب این میشه تقریبا اینجا میشه، البته اینو باید بیاریم اینجا. تو این قسمت میشه که این های 50 دوره ما اینجا زده شده، اینم به سمت پایین میاریم که باکسمون کامل بشه. های و لوش هایمون اینجا زده شده و مشاهده میکنید دیگه برای 26 دورم تقریبا اینجا زده میشه. های 26 دورمون هم رو اینجا زده میشه، رو این قسمت زده میشه. های 26 دورمون هم دقیقا میفته اینجا. بله، های 26 دورمون هم اینجا زده میشه و به صورت همزمان اسپن بی و کیجنسن میچرخن و چون چرخش ما همزمان بوده رودکراسی نداشتیم بین این دوتا، ولی چون چرخش همزمان بوده خود چرخش همزمان اسپن بی و کیجنسن میتونه نوید یک حرکت با مومنتوم قوی بوده. مشاهده میکنید دیگه. بعدش میبینید چه اتفاقی افتاده. بعد از این حالت خودتون مشاهده کنید ببینید یک حرکت پرفشار با مومنتوم قوی، حتی فرصت پولبک رو در میانه این روند که مشاهده میکنید به ما نداده. این چقدر این چرخش های همزمانی اسپن بی و کیجنسن میتونه سیگنال های معتبر برای ما باشه. بعدش حتی فرصت پولبک به ما داده نشده و رفته اون تارگت سطح ولید بالاتر رو برای ما زده. خب این خطوطی که وسط چارت میبینید کم رنگه برای سطوح ولید تا این پایینه، اینا بعداً روی چارت معمولاً تشکیل شده. یا اینقدر مومنتوم ما قوی بوده که راحت این سطوح ولید رو حتی اگه از گذشته چارت هم باشه، از گذشته باشه، راحت شکسته در مرحله اول. اعتبار سطوح ولید رو به چه صورته؟ ما اعتبار سطوح ولیدمون با شکست تنکانسنه. اینو قبلا عرض کردیم خدمت دوستان. سطوح ولید ما اعتبارش با شکست تنکانسنه. بار اول که تنکانسن سطح ولید ما رو میشکونه، در حالا چه فرق نمیکنه در تایم پایین یا در تایم بالا، بعد در تایم خودش بررسی بشه دیگه. تنکانسن تایم پایین بعد در تایم خودش بررسی بشه شکست داشت، تنکانسن تایم بالا یا روندم بعد در تایم خودش بررسی بشه شکست داشت. در بار اول که تنکانسن ما میاد یک سطح ولید رو میشکونه، به عنوان مثال اینجا تنکانسن ما اومده اینجا یه های 9 دوره بالاتری زده. تا این قسمت شکست تایید نبوده دوستان. تا اینجا ببین تو این خطی که اینجا فلتی که میندازم شکست تایید نبوده. چرا؟ چون این حرکت به سمت بالاش موقعی تایید میشه که بیاد های 9 دوره بالاتر بزنه. از اینجا به بعد این حرکت تایید شده. چرا؟ چون حرکت به سمت بالای تنکانسن عرض کردم همراه بوده با زده شدن های 9 دوره بالاتری. شما اگه یه باکسی از این فلتی
که زیر سطح ولید بندازید، یه باکس اینجا بندازید، مشخصه دیگه حرکت به سمت بالای تنکانسن همزمان بوده با همراه بوده یا همزمان بوده با زده شدن های 9 دوره که کندل بعدی باکس های 9 دوره رو زده، اومده بالاتر، باز فلت شده، باز یه دونه های 9 دوره بالاتر زده دیگه، تایید کرده دیگه شکست این سطح رو. خب بار اول که تنکانسن سطح ولید رو میشکنه، نصف اعتبار اون سطح ولید از بین میره. پس بار اول که تنکانسن سطح ولیدی رو میشکنه، شکست معتبر نه شکست نامعتبر، وقتی که تنکانسن با یک حرکت معتبر سطح ولید رو میشکنه، نصف اعتبار سطح ولید از بین میره و وقتی که در بار دوم میاد اون سطح ولید رو میشکنه، دیگه اون سطح برای ما بی اعتبار میشه، اعتبارش مصرف شده. ممکنه در برخوردهای بعدی قیمت به اون سطح اصلا هیچ واکنشی نبینیم، هیچ ریورسی دیگه نبینیم. پس تنکانسن دو بار یک سطح ولید رو بشکنه، دیگه اعتبارش از بین میره. بار اول نصف اعتبار سطح ولید اون از بین میره، بار دوم کل اعتبار سطح ولید از بین میره و اعتبارش در حقیقت صفر میشه. دقت کنید دوستان، ما اینجا کاری به شکست کندل نداریم، کاری به شکست کندل از سطح ولید نداریم. عرض کردم در ایچیموکو و استراتژی سطوح ولید ما شکستامون با چی هستش؟ با تنکانسن هستش. شکست از سطوح ولید با تنکانسنه، کاری به حرکت کندل نداریم. ممکنه کندل بره یک حرکت فیک هم بزنه، بره بالای سطح ولید یا بیاد پایین سطح ولید، ما فکر کنیم یه شکست انجام شده، ولی وقتی که تنکانسن اون حرکت کندل رو تایید نکنه و بالای سطح ولید یا حالا زیر سطح ولید، بستگی به موقعیتش داره، به چرخه، اون شکست برای ما تایید نیست. اینجا شکستی برای ما اینجا تاییده که تنکانسن اومده همراه کندل یه های 9 دوره بالاتری زده، این شکست الان تاییده. ولی حالتی که تنکانسن بیاد زیر این سطح، بیاد تا اینجا، از اینجا بچرخه به سمت پایین، حتی کندل هم بره برای خودش بالا، 2 تا بادی هم بزنه برگرده، باز این شکست تایید نیست. اینجاست که اهمیت شکست سطوح با تنکانسن مشخص میشه. اهمیت سطوح، شکست سطوح با تنکانسن مشخص میشه. یعنی ممکنه کندل بره بالا برای خودش حرکت فیک بزنه، ولی تنکانسن اون حرکت رو تایید نکنه، این شکست برای ما معتبر نیست. شکستی معتبره که تنکانسن همراه کندل بیاد یه های یا لو 9 دوره بالاتری بزنه، حالا اینجا روی چارت های 9 دوره بالاتری زده و اون شکست برای ما تایید شده. خب بریم به بحث این جلسه، همین جلسه که بحث کراس های برابری یا رود کراس ها بودن. بریم ببینیم باز میتونیم رود کراس معتبری بین تنکانسن و کیجنسن پیدا کنیم. باز دوستان اینجا ما همین حالت رو داریم. حالا این حرکت رو فکر کنیم یه بار بررسی کردیم. بله اینجا رو یه بار بررسی کردیم. رود کراسی بود که بین تنکانسن و کیجنسن و اسمن بی تشکیل شد و خودش نوید یک حرکت با مومنتوم قوی بود. در دقت که میکنیم میبینیم حتی یه رود کراسی هم بین تنکانسن و کیجنسن هم تشکیل شده. ولی خب ما اومدیم تو این جلسه گفتیم صرفا میخوایم کراس های برابری یا رود کراس هایی که بین کیجنسن و اسمن بی تشکیل میشه رو بررسی کنیم. چرا؟ چون این کراس هایی که بین کیجنسن و اسمن بی رود کراس هایی تشکیل میشه میتونه نوید و سیگنال یک حرکت با مومنتوم قوی برای ما باشه که چند تا مثال هم زدیم و مشاهده کردن دوستان. خب بریم اینجا هم یک مثال داشتیم که اینجا هم بررسی شد. خب بریم در گذشته چارت، بریم به گذشته چارت ببینیم میتونیم باز مثال های خوبی از این دست پیدا کنیم. خب بله اینجا هم یه رود کراس داریم. خب رود کراسی که بین اسمن بی و کیجنسن زده شده، این قسمت دوستان دقت کنید، رود کراسی که بین کیجنسن و اسمن بی زده شده و حتی یک کومو جاموندن برای ما تشکیل شده. چون این کومو حالا سبز رنگ مشاهده میکنید این با کندل تاچ نشده دیگه
وقتی که کومویی با کندل تاچ نشه بهش میگن کومو جامونده یا تاچ نشده. خب کیجنسن ما اینجا میچرخه، کیجنسن ما میچرخه و یک لو 9 دوره پایینتری ثبت میکنه برای ما اینجا دوستان. کیجنسن ما در حقیقت اینجا میچرخه، یک لو پایینتری با این کندل برای ما ثبت میکنه با یک اختلاف جزئی شاید در حد یک کندل یا دو کندل. اسپن بی ما میچرخه و یک لو 52 دوره هم برای ما تشکیل میده. اینجا اسپن بی ما در حقیقت اینجاست که میچرخه با یه اختلاف یکی دو کندل و لو 52 دوره رو میزنه. خب عرض کردیم خب وقتی اسپن بی ما بچرخه لو 52 رو بزنه های 52 ما میشه ولید دیگه. حالا این از جلسه اوله، خب اینها اون ولید شده. ولی اینجا ما بحث ما چیزی دیگه است. بحث ما تو این جلسه کلاس‌های برابری و رود کلاس‌هایی که بین کیجنسن و اسپن بی زده میشه. خب بعد از این که این انجام میشه خب مشاهده میکنید که یک حرکت با مومنتوم قوی اینجا شاهدش هستیم دیگه. کندل هایی که زده میشه و یک حرکت با مومنتوم قوی و شاهد هستیم. خب این رود کراس که بین کیجنسن و اسپن بی تشکیل شده بازم در کنار سطوح ولیده، یعنی خودش یه تاییدیه بر سطوح ولید ما هستش. کوموی جامونده‌ای که تشکیل شده یک تاییدیه‌ای بر سطوح ولید ماست که ما اینجا یک سطح ولید معتبری داریم. خب کوموی جامونده عرض کردم در ابتدا میتونه یک سیگنالی باشه که ما ادامه روند قبل رو داریم، یعنی روند اون نزولیه، و در آینده وقتی رسیدیم به یه سطح ولیدی و ریورس و برگشت از اون سطح اتفاق افتاد، خود این کوموی جاموندم اینجا مشاهده میکنید دیگه اومده این کوموی جامونده رو برای ما تاچ کرده. خود این کوموی جاموندم اینجا میتونه یک سیگنال باشه که این قیمت میاد این های ولید رو تاچ میکنه. این کوموی جامونده یک اخطاره، یک هشداره که وقتی قیمت بره به سطح ولید بخوره و ریورس بشه، برگشت بشه، میتونه بیاد این سطح ولید رو تاچ کنه. ولی در کنارش این کوموی جامونده برای ما یه تاییدیه است که این بر میگرده، چون کوموی جامونده میان تاچ میشن. وقتی میاد تاچ میشه دقیقاً میاد سطح ولید ما رو تاچ میکنه. این نیستش که بیاد دقیقاً بخوره به این کوموی جامونده برگرده، میاد های سطح ولید ما رو تاچ میکنه. اونجا دیگه باید منتظر تاییدیه باشیم که ریورس میده به ما یا سطح ولید ما رو میشکنه با تنکانسن و میره بالاتر و سطح ولید بالاتر، تارگت بالاتر رو برای ما فعال میکنه. خب بریم ببینیم این حالت رود کراس بین کیجنسن و اسپن بی رو میتونیم مثال های بهتری ازش پیدا کنیم روی چارت. اینجا فکر کنم دوستان یه مثال خیلی خوبی پیدا شد. کنارش هم یک کومو جامونده داریم، یعنی دیگه حالت دو تا تاییدیه داریم کنارش. خب مشاهده کنید کیجنسن ما چرخیده. یک گریزی بزنیم به بحث جلسه قبلمون که کومو جامونده. کیجنسن ما چرخیده، بعدش یک لو حتی 26 دوره پایین تری برای ما زده، یعنی حتی چرخش کیجنسن به سمت پایین هم معتبر بوده. ولی تا وقتی که عرض کردیم اسپن بی حرکت کیجنسن و سویچ کومو رو برای ما تایید نکنه، ما نمیتونیم با چرخش کیجنسن وارد پوزیشن بشیم، چون یک حالت وین ریت 50% داره. ممکنه استاپ ما سریع فعال بشه. در نتیجه باید صبر کنیم که اسپن بی به ما تاییدیه بده. تاییدیه تغییر روند رو اسپن بی میده. اینجا اسپن بی نیومده چرخش به سمت پایین کیجنسن تایید کنه، نیومده این سویچ کومو نزولی رو برای ما تایید کنه.
رفته بالاتر، یه های 50 دوره بالاتری زده. خب مشاهده میکنیم که چرخش اسپن بی همزمان بوده با چرخش کیجنسن ما. اینجا مشاهده میکنیم که دقیقاً تو این کندل اگه ما یه باکسی بکشیم اینجا کاملا مشخصه. یه باکسی که بکشیم، این باکس 52 دوره ما نازیم هم اومده های 50 دوره ما زده با این کندل، هم اومده های 26 دوره ما رو زده. اینجا های 26 دوره ما زده میشه، دقیقاً یکی هستن. های و لو 26 دوره ما و 50 دوره ما یکی هستن. با این کندل جفتش زده میشه، چرخش میشه همزمانی. بعدش هم بینشون چی اتفاق افتاده؟ یه رودکراس. خب این رودکراسی که بین کیجنسن و اسپن بی اتفاق افتاده و همچنین چرخش همزمانیه، خودش میتونه نوید یک حرکت با مومنتوم قوی برای ما باشه. مشاهده میکنید با یک حرکت با مومنتوم قوی، با یک حرکت پرفشار رفته تارگت سطح ولید بالاتر ما رو زده، در صورتی که کنارش هم تازه یک کومه جامانده داریم که کومه جامانده عرض کردیم دیگه در ابتدا میتونه برای ما تأییدیه ادامه روند قبل باشه و در آینده که رفت قیمت به سطح ولید ما برخورد کرد، تارگت ما رو زد، تأییدیه داد برای برگشت، میتونه بیاد و این سطح ولید رو که این کومه جامونده کنارشه برای ما تاچ کنه. خب امیدوارم این جلسه برای دوستان مفید باشه. حتما تمرین تکرار داشته باشن دوستان. هم جلسات گذشته که اومدیم کومه جامونده رو بررسی کردیم، همین جلسه که اومدیم رودکراس ها رو در کنار سطوح ولید بررسی کردیم. اینا رو برید روی چارت بررسی کنید، پیدا کنید و نتیجهشو مقایسه کنید با حالتهایی که مثلا ما کراسمون با تأخیره. مثلا این حالتهایی که کراس ما با تأخیر انجام میشه، یعنی در واقع کیجنسن ما با تأخیر میاد، حرکت اسپن بی ما با تأخیر میاد نسبت به کیجنسن ما میچرخه. خب این حالت دیگه ما نمیتونیم بگیم یک حرکت با مومنتوم قوی داریم. درسته اسپن بی ما چرخیده تو اون حالتن، ولی نمیتونیم بگیم یک حرکت با مومنتوم قوی داریم. اونجا میتونیم پول بک داشته باشیم که اون پول بکه میتونه فرصت ورود برای ما باشه که بریم به سمت تارگت سطح ولید بعدی. یعنی حالتی که دیگه رودکراسی بین کیجنسن و اسپن بی زده نمیشه. الان اینجا دوستان اگه دقت کنم باز اسپن بی ما همزمان چرخیده با کیجنسن ما، رودکراسی نبوده ولی همزمان چرخیده و یک حرکت پرفشاری با مومنتوم قوی مشاهده میکنید به سمت پایین اینجا داشتیم. خب الان ما تایم 1 ساعته هستیم. دوستانی که اهرم کار میکنن همین روند رو خواهیم بگیرن با اهرم، خب یک سود قابل قبول و قابل توجهی میشه. اینجا ببین اینجا باز همینطوره. اینجا اگه بررسی کنیم باز چرخشی که انجام شده یک چرخش همزمانی بوده، حتی رودکراس هم داشتیم. عرض کردیم رودکراس ها در کنار سطوح ولید تشکیل میشن و یک حرکت پرفشاری مشاهده میکنید با مومنتوم قوی رفته این تارگت سطح ولید پایینتر ما رو به زیبایی به سطح نقطه‌ای تاچ کرده. خب این تارگت سطح ولید ما پایینه. خب ما اینو از گذشته چارت هم میتونیم داشته باشیم دیگه. از گذشته چارت ما این سطوح ولید رو داشتیم که اومده اینجا زده شده. از این دست مثال که این رودکراس هایی که بین کیجنسن و اسپن بی روی چارت اتفاق میفته دوستان ممکنه زیاد روی چارت مشاهده کنیم. من صرفاً اینو خواستم این جلسه رو مفصل در مورد موضوع صحبت کنم که وقتی ما رودکراسی یا کراس برابری بین کیجنسن و اسپن بی داریم، خودش میتونه یک سیگنال قوی باشه که ما یک حرکت با مومنتوم قوی میتونیم داشته باشیم تا تارگت سطح ولید بعدی ما. ولی حالتایی که این چرخش
با تأخیر باشه. مثلا اینجا باز این حالت همزمانی بوده. به اینجا مشاهده میکنید دوستان، اول تنکانسن ما اومده اینجا چرخیده، همزمان با چرخش تنکانسن ما کیجنسن ما چرخیده، یعنی یه جورایی چرخش کیجنسن نزدیک بوده به چرخش تنکانسن. عرض کردم همیشه تنکانسن ما با فاصله که نمیچرخه، از این حالت ایدئاله، یعنی نزدیک شدیم به حالت ایدئال، یعنی تنکانسن ما که چرخیده سریع کراس داشتیم، بعد از کراس سریع کیجنسن ما چرخیده با یک اومده و های در حقیقت 26 دوره ما رو اینجا تو اینجا زده. یه باکس اگه بکشیم مثلا مشخصه یه 26 دوره ما اینجا زده شده، این لوی 26 دوره ما و اینم های 26 دوره ما که با این شادو جزئی این بالا زده شده. خب این حالت ایدئال میشه دیگه. خب ولی بعدش از این نقطه لومون که 52 تا بریم جلوتر اینجا میشین دیگه. چرخامون عرض کردم مبنای چرخهای ما در ایچیموکو 52 کندل 52 کندل دیگه، یعنی 52 کندل که زده شد ما چرخمون در حقیقت تکمیل میشه، میریم چرخه بعدی، میریم به سمت چرخه بعدی. خب در 52 کندل بعد از این لومون این لویی که اینجا زده شده 52 کندل بعد اسپن بی تایید نکرده چرخش کیجنسن ما رو، وارد چرخه بعدی شدیم. باز در چرخه بعدی همین حالت رو داشتیم، اول اومده اینجا تنکانسن ما چرخیده، ببین اینا تکرار پذیرن، اومده تنکانسن ما اینجا چرخیده، این تنکانسن ما چرخیده، بعدش کیجنسن ما چرخیده، اینجا دیگه همزمان با کیجنسن ما اسپن ما چرخیده و رفته تارگت سطح بریده بالاتر ما زده. یعنی در حقیقت وقتی چرخش اسپن بی میفته به سمت جلو نسبت به این لومون، نسبت به این چرخش تنکانسن، چرخش اسپن بی میفته جلو و هم زمان میشه با چرخش کیجنسنمون، خودش میتونه یه نوید حرکت با مومنتوم قوی برای ما باشه. این چرخهای 52 کندل مرتب تکرار میشه. حالا یه جا تو 52 کندل نسبت به این لومون کیجنسن ما میاد های 52 یا لو 52 میزنه، واسه تغییر روند تو اون چرخه میشه. یه جا مثل اینجا تو 52 کندل نسبت به این لوه نمیاد های بزنه، میریم وارد چرخه بعدی میشیم که ببینیم کجا تاییدیه میده اسپن بی به ما. میخوام اینو بهتون بگم که در نهایت تمام چرخش ها تاییدشون به چی ختم میشه؟ به چرخش اسپن بی ختم میشه. تمام چرخش های ما تاییدیهشون به اسپن بی ختم میشه. درسته کیجنسن ما میاد میچرخه و در حقیقت کراس ما رو تایید میکنه تنکانسن کیجنسن، ولی تا موقعی که اسپن بی ما نچرخه خود حرکت کیجنسن چرخش کیجنسن تایید نمیشه، خود حرکت سویچ کومو تایید نمیشه. عرض کردم چرخش کیجنسن میتونه در وسط چرخه ما اتفاق بیفته اکثرا، حالا اینجا تو حالت ایدئال اول چرخه بوده، ولی تا موقعی که اسپن بی ما نیاد به چرخه و حرکت کیجنسن و چرخش کیجنسن رو تایید نکنه ما تغییر روندی نداریم، برای ما ایجاد نمیشه. که اینجا اگر ما صرفا بخوایم با چرخش های کیجنسن وارد بشیم ممکنه حد ضرر ما به راحتی فعال بشه. خب این جلسه صرفا بحثمون در مورد با رود کراس هایی بود که بین کیجنسن و اسپن بی زده میشه. در اوایل جلسات اول عرض کردیم ما سعی کردیم در یکی دو جلسه اول کلیت از این استراتژی سطوح ولی در خدمت دوستان بگیم و گفتیم رفته در جلسات آینده نکات و جزئیات رو به این استراتژی اضافه میکنیم و بهینه تر میکنیم استراتژی رو و کامل ترش میکنیم. خب در جلسات قبل اومدیم کومو جامونده رو در کنار سطوح ولید
صحبتشو کردیم و گفتیم در کنار سطوح ولید میتونیم ما کومه جا مونده داشته باشیم. در این جلسه اومدیم رودکراسی که یا چرخش های همزمانی که بین کی جنسه و اسپن بی تشکیل میشه و گفتیم در کنار سطوح ولید میتونن تشکیل بشن. امیدوارم این جلسه برای دوستان مفید باشه. تمرین تکرار رو فراموش نکنید. سعی میکنیم در جلسات آینده نکات تکمیلی دیگه‌ای به این استراتژیمون اضافه کنیم. تا جلسه بعد دوستان رو به خدای بزرگ میسپارم.